اگه تو نقشه دقت کنید اینجا ما نقشه ستون‌ها رو داریم. اینجا طبقه اول تا این سقف، طبقه دوم و طبقه سوم. توی طبقه اول مقطع ستون رو بهمون داده 45 در 70 و در طبقه بعدی داده 40 در 60. یعنی طبقه بعدی ستون ما مقطعش از ستون طبقه اول کوچیک‌تر میشه و قاعدتا در تمام ساختمان ها هم به همین صورته. یعنی هرچی میری به طبقات بالاتر مقطع ستون کوچیک‌تر میشه. دلیلش هم کاملا معلومه، چون وزن طبقات بالاتر به طبقات پایینتر فشار میاره، در نتیجه ستون ها باید مقاومتر باشن و برای مقاومت باید مقطع ستون بزرگتر باشه. اینجا اگه دقت کنید تو نقشه هم بهمون نشون داده برای اینکه میلیگرد ستون پایین رو به میلیگرد ستون بالایی اوورلپ کنیم، یعنی اینجا، و همچنین مقطع ستون هم داره تغییر میکنه، از 45 داره میشه 40 این بچهش، اینجا 70 داره میشه 60. پس با اینجا قاعدتا یه خمی بخوره میلیگرده و بعد بره به سمت بالا که میلیگرد طبقه بعدی بهش اوورلپ بشه. این خمه همونجوری که اینجا هم به شما نوشته 1 به 6 اگر رو نقشه دقت کنید. خب این تو آیین‌نامه هست. اگه بریم توی مبحث 9، من اینجا بند آیین‌نامه‌ش رو نوشتم براتون. مبحث 9 بند 9 14 11 3 درباره میلیگردهای انتظار خم شده میگه که شیب قسمت مایل میلیگردهای خم شده نسبت به محور ستون نباید از 1 به 6 تجاوز کند. منظورش اینه که وقتی شما یک آرماتور داشته باشیم به این صورت و ما خمش کنیم اینجوری، این مقدار خمی که شما اینجا میتونیم بهش بدین 1 به 6، یعنی اینجا 6 سانت ما بریم بالا، اینجا 1 سانت میریم سمت داخل. این حد اکثر شیبه که میتونیم بهش بدین، یعنی یک شیب خیلی ملایمیه و بیشتر از این نمیشه میلیگر رو خم کرد، چون اون وقت فشار محوری میلیگر به سمت پایین میشه و از محور ستون خارج میشه. پس توی نقشه تمام میلیگردها رو باید به همین صورت وقتی میخوایم که مقطع رو عوض کنیم خم کنیم. در حالت عادی هم اوورلپشون باز به همین صورته. یعنی اگه شما مقطع ستون هم تغییر نکنه، همونجور که تو این عکس میبینید اینجا این میلیگر طبقه پایینه است و اینجا میلیگر طبقه بالا اوورلپ شده بهش. اینجا مقطع ستون هم تغییر نکرده. دقیقا شما اگه دقت کنید میلیگرده محورش دقیقا روی این میلیگرده است، ولی اوورلپش باید حتما به این صورت خم بشه و میلیگردها رو اوورلپ کنیم. چون قاعدتا اگه میلیگرد رو ما بیایم اینجا اوورلپ کنیم کنارش، یعنی اینجا بیایم اوورلپ کنیم بریم به سمت بالا، مقطع ستون اینجا کوچیک‌تر میشه. پس برای اینکه مقطع ستون کوچیک‌تر نشه قاعدتا اوورلپش باید به این صورت باشه. حالا اگه بخوایم مقطع ستون کوچیک‌تر کنیم، هم میتونیم اوورلپ مستقیم بدیم. یه قاعدتا تو اجرا دارن این کار انجام میدن، ولی از نظر مقررات بهتره که اینجوری خم بشه. درستش یعنی اینه. ولی اگه مقطع ستون بخوایم کوچک کنیم، مثلا از 45 بشه به 40، میتونیم این میلیگرد رو به این صورت اوورلپ کنیم، یعنی این بیاد اینجا و به این صورت بره بالا. اینجا مقطع ستون طبقه بالایی کوچکتر از طبقه پایینی میشه. خب تا چه زمانی میتونیم خم کنیم؟ اینجا باز توی آیین‌نامه اگه بریم دقت کنیم، همون بند 9 14 11 3 1 و ادامهش در بند 2 و 3 هم نوشته میلیگردهای انتظار باید در خم خود با خام و دو پیچ یا قسمتی از سیستم سازی کف مهار شن. یعنی همونجایی که ما این خم 1 به 6 رو داشتیم اونجا هم باید خاموت حتما بسته بشه. خم میلیگرد هم باید قبل انجام بدیم بعد روی کار ببندیم. اینجوری نیست که روی کار ببندیم و با آچار خمش کنیم. نکته مهمش اینجا هست که نوشته در مواردی که وجه ستون یا دیوار بیشتر از 75 میلیمتر عقب نشستگی یا پیش آمدگی داشته باشد، یعنی ستون طبقه پایین ما نسبت به بالا حالا پیش آمدگی یا عقب رفتگیش بیشتر از 7.5 سانت باشه، اون موقع میلیگردهای طولی ممتد نباید به صورت خم شده به کار برده بشن. یعنی به صورت اون 1 به 6 نمیتونه خم کنیم و استفاده کنیم. تو این حالت میگه که باید در محل عقب نشستگی باید میلیگردهای انتظار مجزا، یعنی به صورت جدای میلیگردهای دیگه‌ای برای اتصال میلیگردهای وجوه عقب نشسته پیش بینی شود. منظورش دقیقاً اینجوریه که شما اگه به این عکس دقت کنید،
اینجا مقطع ستون ما یعنی این قسمت بزرگتره و اینجا داره کوچیک میشه. این مقدار کوچیک شدگیش یعنی این دیه که اینجا نوشته بیشتر از 7.5 هست. در این حالت دیگه ما این میلیه رو نمیاریم اینجا و به این صورت خم کنیم بریم بالا. باید طبق آیین‌نامه یعنی پاکش کنم میلگرد بیاد اینجا خم بشه داخل تیره و یه میلگر انتظار مجزا همونجوری که گفته بود داخل ستون پایین قرار بدیم از قبل که بعد میلگر ستون بالایی بیاد به این میلگرده اوورلپ بشه. این برای ستون‌های میانی هست، یعنی ستون‌هایی که وسط پلان ساختمان هستن. ستون‌هایی که در گوشی ساختمان میافتن یا در نمای ساختمان اطراف ساختمان میافتن معمولاً از دو طرف کم نمی‌کنن مقطع ستون، یعنی از 50 وقتی میشه 40 از یک سمت کم می‌کنن، یعنی از این سمت داخل. الان قسمت نمای ساختمان است. چون نمای ساختمان باید کاملاً یک دست باشه که شما بعد بتونید نما رو اجرا کنید. اگه اینو ببریم داخل بعداً توی دیوارهای پیرامونی مشکل برمیخوریم. مقدار دیوارها هرچی میریم بالاتر قطورتر میشه. پس برای ستونهای میان، برای ستونهای اطراف و ستونهای کنج باید از مقطع ستون یک وجه کم کنیم. تو این صورت هم این دی اینجا باز مهمه. اگه بیشتر از 7.5 سانتی متر بود باید میلیگرد باید خم بشه حتما به این صورت به داخل تیره و بعد یک میلیگر مجزایی قرار داشته و قبل که میلیگر ستون بالا بتونیم بهش اوورلپ کنیم. این میلیگر مجزایی که ما اینجا قرار میدیم به کجا بسته میشه؟ باید به خاموت ببنده میشه اینا رو، یعنی یه خاموت مجزایی اینا رو نگه کنه برای که در زمانی که بتون ریزی میکنیم این توی بتون بمونه و برای ستونهای بعدی استفاده بشه. الان میره توی نقشه نگاه میکنیم اینجا این وجه ستونه شده 70 بعد میشه 60. از 70 به 60 10 سانت داره کم میشه. یعنی اگه شما اینو در ضربیر 70 باشه اینجوری این یکی 60. یعنی از هر طرف 5 سانتی متر. مقطع ستون تغییر کرده. پس کمتر از 7.5. پس چون کمتر از 7.5 ما میلیگر رو میاریم بالا خمش میکنیم این صورت و میریم به سمت بالا میتونیم اوورلپ کنیم. یعنی از همون خم 1/6 میتونیم استفاده کنیم. ولی اگر بیشتر از 7.5 بود باید حتما طبق اون آیین‌نامه خم میکردیم. این وجهش هم که از 45 میشه 40 5 سانت، یعنی دو طرف فقط 2.5 سانت تغییر مقطع داریم. باز میتونیم از اون سمت هم ما میلیگردها رو به همین صورت خم کنیم.